رسیدم به اجاق گاز. اینو تمیزش کنم. خب اینم از این. ببینیم اینجا چند روز پیش کیک درست کردم، بعد ماکارونی و برنجم گذاشتم داخل این. اینجوری که میبینین کثیف شده. اینم باید تمیز کنم. خب اینجا رو میبینین برای آقا مهند از این کوکاوا گرفتیم دیگه. قشنگ حسابی گند زده به کابینت. من مجبور شدم همه اینا رو در بیارم، مرتب کنم، دوباره بذارم سر جاش. بچه ها راستی من یه چیزی میخواستم بهتون نشون بدم از اینا. هر سال محمد از اینا اسمش دقیق نمیدونم چیه، رفته بودیم فروشگاه اینا رو دید، بعد گفت بخریم 2-3 بسته، ولی من خب خیلی موقع نمیدونم یا لازم نداشتم یا به فکرش نبودم، گفتم نه یه بسته. الانم خیلی پشیمونم که چرا 2-3 تا بسته نگرفتم. اینا خیلی خوبه. مثلا این بسته های ماکارونی که ما میگیریم خب همشو نمیتونیم بخوریم، مثلا مایی که تعدادمون کم هم هست، و اینو مثلا برش رو اینطوری با این فیکس میکنیم، میبندیم به همین راحتی دیگه، نه داخل این هوا میره نه میریزه، و به همین راحتی تمیزی درش بسته میشه. و بعد از اون من هر چقدر که گشتم نتونستم پیدا کنم، باید از اینترنت از تیمو، سایت تیمو یا یه سایت دیگه که دیدم سفارش بدم. یادم میره، وگرنه که خب خرید که زیاده دیگه، آدم بدون اینترنت و خرید اینترنتی کسا نمیشه، ولی یادم میره با چند تای دیگه از اینا سفارش بدم، یعنی 10 تا 15 تا. الانم خیلی از وسیله‌هایی که ما داریم با همینا میبندم دیگه، راحت درش تمیز. اینم که سویا، این سویا خوبه. من این سویا رو داخل شیشه میریزم. الان بهتون نشون میدم شیشه شو. این شیشه هاییه که من قبلا داخلش کافه میخوردم، اینا رو میخریدم و کافه های پودری داشت دیگه. دیدم که شیشه های خیلی خوبیه، منم خب همیشه از اینا استفاده میکنم، برای همین اینا رو نگه داشتم. و بگم مثلا اینطوری، خب اینشو الان اینو یادم رفت باز کنم، باید بذاریم قشنگ اینا شسته بشه، تمیز بشه. میبینید اینا رو باید اینجوری باز کنیم یا بشوریم به همین راحتی. قسمت هایی هم که چسب داره ببینید بعضی قسمتاش باز نمیشه. اینا رو هم فقط کافیه یه دستمال خیس کنیم یا بذاریم تو ماشین ظرفشویی. ساعت قرار برای مهمون بیاد و تا موقع باید خونه رو تمیز کنم، مرتب کنم، اگه شد قبلش برم فروشگاه خریدامو انجام بدم، مگه نه که بمونم خونه. خب این میشه و
قیچی هم همه داخل ماشین ظرفشوییه. من الان قیچی ندارم، با دست کنم. بخاطر همین از ماشین ظرفشویی خیلی خوشم نمیاد، به خاطر اینکه خب ماشین ظرفشویی برای کسایی خوبه که تعدادشون زیاده، 6-7 نفر توی خونه زندگی میکنن. برای 2 نفر 3 نفر یا مثل ما 4 نفر واقعا به درد نمیخوره. بعد اینکه ما ماشین ظرفشوییمون خیلی طول میکشه پر بشه، تقریبا 2 روز، و من خیلی از وسایل رو بعد تا 2 روز نمیتونم استفاده کنم یا مجبورم در بیارم از ماشین، بعد اونو تمیز کنم بشورم دوباره استفاده کنم، بعد که کثیف شد دوباره، یعنی خیلی واقعا دوباره کاریه تقریبا. الان من قیچی ندارم، احتمالا یا مهند برداشته چند تاشو برده تو اتاق خودش، یکی 2 تاش هم که تو ماشین ظرفشوییه. اینم از این، همش جا نشد. اینم از این، به همین راحتی. من خیلی چیزها رو داخل شیشه نگه می‌دارم، چای سبز، سویا، مثلا مثل لپه یا زرشک یا خیلی چیزایی که مثلا نیاز داریم. به همین راحتی و به همین خوبی. خب من شیشه‌ای که خالی باشه نداریم الان. من اینجا رو نگاه کنم ببینم. نه نداریم. و این اضافه نیم. دوتایی من چون اینا رو تقریبا تو کابینت های پایین میذارم، به خاطر اینکه ماهان راحت میتونه در کابینت ها رو باز کنه. همشون این مدلی درشون رو میبندم، هر چی که هست فرق نمیکنه، ماکارونی یا مثلا از ایناشون که الان تموم شده مثلا برای ماست یا هر چیز دیگه ای، راحت اینجوری میبندم که اگه ماهان در کابینت رو باز کرد نریزه بیرون ها، پخش نکنه. ولی یه چیز دیگه هم این که داخلشون خب دیگه نه هوا میره نه میریزن نه کثیف میشن و خیلی هم مرتب و تمیز، به همین خوب. چون من خودم میگم شخصی ما رو برای خودمه، خیلی آدم حواس پرتیم بعضی وقتا، خیلی وقتا شده که مثلا ما زرشک داشتیم ولی من نتونستم پیدا کنم یا یادم رفته که کجا بوده اینا، یا مثلا لپه یا هر چیز دیگه. به خاطر همین یکی از خوبیای این که مثلا این شیشه هایی که مثلا حالا رنگی نیستن یا قوطی های فلزی نیستن، خوبیش اینه که خیلی راحت میتونین ببینیم. مثلا من الان هر چی که لازم داشته باشم خیلی راحت میتونم بیام اینجا راحت پیدا کنم، مثلا حالا لیمو یا هر چیز دیگه. به همین راحتی کوچولو میکردم نگاه میکنم، مثلا نخود، لوبیا یا هر چیز دیگه ای. به خاطر همین این شیشه ها مثلا برای کسایی که مثلا من حالا فراموشی دارن یا یادشون میره که وسیله ها رو کجا میذارن یا نمیتونن پیدا کنن، اینم واقعا چیز خوبیه، مخصوصا برای ما خانوما که تو خونه ایم، کارهای خونه خب گردن ماه. به خاطر همین اینم یه گزینه خوبیه. حالا حتما نباید که این شیشه ها مثلا برای کافه باشه یا هر چیز دیگه، خیلی هم راحت. خب اینا خیلی از هر سایت خیلی راحت آدم میتونه سفارش بده، ولی خب به نظر من خوبی اینه که اینجوری شفاف باشه که بتونیم داخلش ببینیم که آقا این چی هست. این برای من خیلی راحته، برای من واقعا خوبه و این یه پیشنهاد خیلی خوب بود، یه پیشنهاد خیلی خوبیه برای کسایی که مثل من وسیله‌هاشون رو دفعه گم میکنن، مثلا نمیتونن پیدا کنن. اینا واقعا فکر خیلی خوبیه.
من اینجا رو جارو کشیدم دیگه، فقط الان برم تلویزیون رو تمیز کنم. کار جدید آقا ماهان. یه چیزی دیگه هم بهتون بگم، خدا وکیلی من دیروز این پنجره رو تمیز کردم، یعنی شاید باورتون نشه ولی ببینید شیشه تمیز، پنجره تمیز ببینه اینجوری جای دستشه. من دیروز من هر روز تمیز میکنم. این اونجا که دستش میرسه کثیف کاری میکنه ولی بالاهاشو نه. اونجا تمیز کنم. اگه تونستم بعد از ظهر این میز کوچیکه که اینجاست با 2 تا صندلی آبیار بود ببرم بالکن، ولی قبلش بود بالکن تمیز کنم بشورم. از آشپزخونه که تمیز شد، اون قابلمه مونده که ته‌دیگ برنج داشت گذاشتم خیس بخوره. تنها چیزی که میمونه کف اینجا رو با تی بکشم و اینجا رو کلا هر روز باید اینجا تی بکشم به خاطر موی گربه ها. و اینم که دختر قشنگ منه، دختر خوشگلم، ملودی من. خوشگل خانوم چی کار میکنی؟ مهربون دیگه. اینجا رو همه رو مرتب کردم، جارم جارو کشیدم و تنها تی مونده. تی تمیز میبینی اینجا رو چیکار کرده. کف خونه رو با ماژیکی که رنگش نمیره رنگ مالی کرده. حالا فردا باید برم یه چیزی برای اینا بگیرم که اینا رو پاک کنه. اینجا من از اتاق بچه ها جارم به هم ریخت. بعدش میاد من این سگر همیشه میذارم این بالا ولی بازم میره این بدبخت میاره پایین. مثل اینو اینم که همه رو انداخته پایین. اوی شما اینجا چی کار میکنی؟ من برای اینکه چون ماهان هنوز کوچیکه هیچ کدوم از اتاقا رو این کرکراشو نمیکشم بالا، چون خطرناکه، بچه هست ممکنه یه چیز بذاره زیر پاش بره. و خب الان هم که بلد پنجره ها رو باز میکنه، درها رو باز میکنه، خدای نکرده اتفاق بدی نیفته. همیشه این پایینه، همیشه به مهندم میگم که اجازه نداری اینا رو بکشی بالا. و دیگه شما هر جور میرم تو هم میای. دستای من هنوز رنگیه. برم تی بکشم دیگه، کارم تقریبا تمومه. بفرم همین. من فدای تو بشم، عاشق حیواناتم. بیشترشم اینجاست، یه مقدارش اونوره. خیلی هاشو قایم کردیم از دستش، وگرنه که خونه رو کلن اسباب بازی حیوانات میگرفت. خیلی هاش قایمه، چون وقتی که دور و برش زیاد باشه نمیذارم من مثلا خونه رو جارو بکشم، خیلی دم و دسته، اذیت میکنه ما رو. حساس رو وسایلاش کسی حق نداره دست بزنه، حتی من. حتی به منم اجازه نمیده که وسایلش دست بزنم. وای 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 ننه، وای ننه، وای ننه ننه. اسکار بیا تو. این رفت، این اومد، اونی که داره میره. الان اینا رو که اینجا چینه دوباره میره اونوره میچینه، اونجا رو ردیف میکنه. اونجا رو میبینین یه لکه بزرگه،
آقا مهند دیروز یه لیوان شیر کاکائو ریخت. من هنوز وقت نکردم که اونجا رو تمیز کنم. منتظرم که امروز دوستم بیاد بره، بعد من اون یه تیکه رو با آب وایتکس تمیز کنم. دوستم که رفت بعد با آب وایتکس تمیز کنم که خیلی بو میگیره. بوی وایتکس خیلی زیاده، بعد نمیخوام وقتی دوستم میاد اینجا بوی وایتکس اذیتش کنه. برای همین نمیدونم چی میگه. من مطمئنم اینایی که رو چوب هست اینا تمیز نمیشه، ولی این تمیز میشه. نمیدونم، باید این میز تلویزیون خیلی میز تلویزیون خوبی بود، بعد احتمالاً براش یه روکش بگیرم، روکش برچسب بگیرم، اینجا شو در کل تغییر بدم. حیفه بندازم دور. ببینیم ماهان چی کار کرده، چه بلایی سر این آورده. هم ماهان هم ماهنه اینجا رو همه رو با اسباب بازیاش زده، همه رو با اسباب بازیاش اینجوری با ماشین. ماهنات با ماشین میزد، ماهان هم با این حیواناتش. بیا میترسه از صدای کاش همه‌شون هم که راحت تمیز می‌شده. که اینم یکی از دردسرای بچه داریه. این نمیره به خاطر اینکه این روی چوبه و این هم ماژیکه طوریه که رنگش اصلا نمیره. بچه داشتن همینه. منم یه اخلاق خاصی دارم، بچه هم هیچ وقت دعوا نمی‌کنم مثلا بابت کاری که میکنه. خیلی آدم عصبی نیستم که بخوام در هر موضوع کوچیکی بچه ها رو دعوا کنم. یعنی به مرور زمان بزرگ میشن، یاد میگیرن و این وظیفه ماه که ازشون مراقبت کنیم. من دوست ندارم بچه های عصبی بزرگ بشن. به هر حال بزرگ میشن، یاد میگیرن. خب تلویزیون رو تمیز کردم، دور جور تمیز شد. وایتکس انداختم تو شیشه پاکن. بذارم از اون وایتکسه بزنم ببینم کدومشون تمیز میکنه. امیدوارم که تاثیر داشته باشه. یه ذره بهتر شد ولی بازم ردش مونده. آهان دیدین وایتکس اینو برد کلن. الان من اینا رو باید با وایتکس تمیز کنم. اینجوری میزنم، بعد چند دقیقه باید صبر کنم، برم جای دیگرم بذارم تا این بگیره. نمیدونم اینا میشه یا نه. واقعا ماهان گند زده، یعنی گند همه جا رو ماژیک کرده. جلو چشم ما این کار نمیکنه. ماژیکی چیزی ببینه قایم میکنه. هر وقت که ما رفتیم مثلا یا جلو چشش نبودیم ور میداره، اون وقت همه جا رو تو نبود ما خط خطی میکنه. اینجوری نیست که مثلا من ببینم این کارا رو داره میکنه ها، نه، میدونه که دعواش میکنیم، میدونه که این کارش کار خوبی نیست، اینا رو قشنگ متوجه است. ولی خب اینم از اینجا. من دستمال بردارم تمیز کنم ببینم چی میشه.
خدا رو شکر که تمیز شد. گرنه میخواستم فردا برم جنبو. اینم از این دیگه. ولی خونه قشنگ بوی وایتکس گرفت. میخواستم خونه بو وایتکس نگیره ولی نمیشه. اینا رو تمیز نمیکنه، نمیدونم چرا. خب اینم چوبه دیگه، چه فرقی داره؟ این تمیزش نکرد، کمرنگ شد ولی تمیز نشد. ابن باز یه بار دیگه با همین وایتکس یه بار دیگه امتحان میکنم. خیلی بهتر شد، تا این پایین رفت. از اولش بهتر شد ولی بازم جای مدادم میره. از فکر نمی‌کردم وایتکس اینقدر تاثیر داشته باشه. خب اینجا موند با اینجا، باید یه بار دیگه هم امتحان کنم. الان برم زمین رو تمیز کنم. میبینین اینا قدیمی تره، خیلی سخته پاک کردنش. برای گربه خاک بریزم و اینجا هم که تی کشیدم. یه دسته واقعا سخته، نمیدونم یه دسته میشه یا نه. خوب شد. خب اینجا رو تی کشیدم، الان تمام پنجره ها بازه، منتظرم که خشک بشه. اینجا تمیز شد خدا را شکر. و البته اگه آقا ماهان دوباره به هم نریزه. من هر روز خونه رو تمیز میکنم، اینطوری مرتب میکنم، به خاطر اینکه خب این راحت تره تا اینکه یه دفعه کثیف بشه بخوای یه روز صبح تا شب یا 2 روز وقتتو برای تمیزکاری بذاری. هر روز 2 ساعت یا 3 ساعت، چون من یه یواشتر کار میکنم، 2 تا 3 ساعت وقت میذارم که کل خونه رو تمیز کنم. اینطوری خیلی بهتره به نظرم. این که همیشه هم خونه تمیز هست، خونه تمیزه، مثلا حالا اگه کسی بخواد بیاد آدم آمادگیشو داره. ولی اینجا رو تمیز هست ولی اسباب‌بازی آقا ماهان همیشه روی زمینه. فداش بشم، فداش سرش. کل خونه مال پسرمون، کل خونه فدای تو بشه. همه جا رو مرتب کردم. اینجا خیسه. ماهان بابا یه ذره یواشتر. اینم از اتاقشون. اینم از اینجا. اسکار شما اینجا چی کار میکنی؟ خوشگله. اینم دیروز چسبوندم به دیوار و همین. خب اینم که مال مهنده. البته که اینجا اتاق مهند تنها نیست، ولی بازم من بهش میگم
اگه اتاق تنهایی میخوای مثلا میتونی که از این دو اتاقا رو بگیری، ولی قبول نمیکنه به خاطر اینکه میگه نه اینجا بزرگه فلان اینا، ولی خب با ماهانه شریکیم با هم دیگه. اونم که داره نقاشیشو نگاه میکنه. ماهان شما باید دوش بگیرین، بابایی شما باید دوش بگیرین. این رو فرشی اینجا رو هم شستم، الان پایین گذاشتم که خشک بشه، باز میارمش. 10 دقیقه دیگه میرم میارم. مهند بیاد مواظب ماهان باشه، من برم اونو از پایین بیارم. پنجره رو باز بذارم. چه هوای خوبیه بیرون. ببینین قیچی اینجاست، اون چقدر دنبالش گشتم. کفشت کو بابا؟ اینجاست. کفشت اینجاست. جورابت هم اینجاست. بچه ها دوست من اومد، بعدش یه ساعت نشست و رفت. الان ساعت 2 ما داریم میریم خرید، من و ماهانی. مگه نه ماهانی؟ کفش رو بگو. اونه این نیست، من اشتباه کردم، سوری. مال پای چپت بود. چپ راست، چپ راست. کفشاشو بدم با هم دیگه بریم. ماهان خوابش میاد، بعد دیگه فکر کنم تو را بخوابه. امیدوارم بخوابی 1 ساعت بخوابی. ماهان یه بوس بده به من. واخ فدای تو بشم تو بوس میگی. ماهان تحمل نداره دیگه. بسکویتشو براش باز کردم، کیکشو. اینم برام حساب کنم. بچه هست دیگه نمیشه. آهان زردچوبه میخواستم. اینجام یه دونه از اینا بگیرم، یه از این سیرا بگیرم. و بچه زردچوبه نداره، من چیکار کنم الان؟ فکر کنم تموم کردن. ای بابا، باید من از این فروشگاه دیگه بگیرم. ماهان خوبی؟ خوشمزه است بابا. یام خوشمزه است. خوشگل من، قربونت برم. لپاتو بکشم. خب امیدوارم که اینجا داشته باشه. این که نیست. ای بابا، من دنبال زردچوبم که اینجا پیدا نمیشه. ببینی این همه ادویه ولی چیزی که من میخوام نیست. اینام که ادویه هست ولی زردچوبه نیست. چیکار کنم؟